درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز دوشنبه 21 مهر برابر با 13 اکتبر 2025 میلادی هست. یک روز تاریخی که در تاریخ جهان ثبت میشه به عنوان روزی که بالاخره بعد از دهها سال جنگ و خونریزی در منطقه اسرائیل یک قرارداد صلحی امضا شد. در البته قرارداد صلح در مصر داره امضا میشه همین الان مثلا شاید چند ساعت پیش امضا شد و قرار شد که دیگه این جنگ بیپایانی که در اون منطقه اسرائیل در جریان بود بین فلسطینی ها و اسرائیلی ها به پایان برسه، دیگه صلح بشه. تا حالا این اتفاق نیفتاده بود، نه اولین بار هست این اتفاق میفته. امیدواریم که یک صلح پایدار بشه. صحبت از پایدار بودن صلح، نوعی که این قراردادها داره امضا میشه و مشارکت تمام کشورهای منطقه در اون هست، میشه خیلی امیدوار بود و خوشبین بود به اینکه این یک صلح پایدار باشه. این صلح پایدار به نفع، در وهله اول به نفع مردم اسرائیل و بعد به نفع مردم فلسطین و بعد هم به نفع تمام مردم کشورهای منطقه. مصر هر چقدر که از اینجا دورتر میشیم همینجوری، یعنی لبنان، مصر، اردن، سوریه، همه این کشورها نفع میبرن، مردمش از این قرارداد صلح نفع میبرن و بعد در نهایت هم ایران و مردم ایران هم نفع میبرن. در برنامه دیروز من عرض کردم خدمتتون که هویت جمهوری اسلامی با دشمنی با اسرائیل اصلا تعریف شده از روز نخست که حمله کردن سفارت اسرائیل رو گرفتن و از همون اول خمینی دائما داد و فریاد میکرد که اسرائیل دشمن و قاصب و از این حرفایی که تو گوش همه مردم ایران هم پر میکردن و دلیل تمام این پولپاشی‌هایی که جمهوری اسلامی انجام میداد، تمام این که ثروت‌های ایران رو برمی‌داشتن می‌بردن تو کشورهای دیگه میدادن به تروریست‌ها، تروریست پروری میکردن، عملیات شهادت طلبانه، این هواپیما دزدی‌ها، همه این ماجراها همش به خاطر همین مسئله درگیری بود که در منطقه اسرائیل با به اصطلاح بین اسرائیلی‌ها و فلسطینی‌ها بود و به همین بهانه چون آمریکا دوست اسرائیل هست، اصلا دلیل اصلی دشمنی با آمریکا هم همین بود، همین مسئله اسرائیل بود. حالا الان این مسئله برطرف میشه و هویت جمهوری اسلامی میره زیر سوال. خب پس جمهوری اسلامی برای چی هست؟ چون برای ایران که کاری نکرده، تمام حرفشون این بود که ما مثلا جلوی دشمنان ایستادیم و به مردمان مظلوم داریم کمک میکنیم. از این حرفا به هر حال اینها هم الان رفت زیر سوال حسابی. و حالا بریم بپردازیم به خود اتفاقاتی که امروز افتاد. امروز دونالد ترامپ رفت برای اولین بار به حسب فکر میکنم در تاریخ اسرائیل و آمریکا که یک رئیس جمهور آمریکا میره در کنیسه که مجلس قانونگذاری اسرائیل هست، میره اونجا سخنرانی میکنه. اولین بار هست فکر میکنم این اتفاق میفته و دونالد ترامپ رفت اونجا و قبل از اینکه ترامپ شروع به سخنرانی بکنه رئیس کنیسه یا رئیس مجلس سخنرانی کرد، یه مثلا نیم ساعت 45 دقیقه اون صحبت کرد، بعدش هم نتانیاهو صحبت کرد همین حدودا و بعدم نوبت ترامپ رسید که حدود یک ساعت و نیم سخنرانیش طول کشید و بعد از اون رفت به شرم الشیخ تا این قرارداد صلح رو امضا کنن. خب اول اون به اصطلاح قسمت هایلایت به قول اینجایی، اون نقطه اون بخش برجسته برای ما ایرانی ها در این سخنرانی رئیس کنیسه مقایسه دونالد ترامپ بود با کوروش بزرگ. این خیلی جالب بود و برای ما ایرانی ها جالب هست این مسئله که در کنیسه اسرائیل کسی که اومده پیام‌آور صلح هست و یک حرکت تاریخی رو داره انجام میده مقایسه میشه با کوروش بزرگ که 2500 سال قبل از این همین کار رو به شکل دیگه انجام داده و این صلح و آرامش رو به مردم یهود و همین در همین اورشلیم به مردم اسرائیل که حالا اون موقع اسم کشورشون نمیدونم چی بود ولی به هر حال به مردمی که در اون منطقه زندگی میکردن که یهودی بودن عموما برمیگردونه و این همانی جالبی بود. ببینیم صحبت‌های
رئیس کنیسه رو با هم اول گوش میدیم. البته من زیرنویس کردم. زیرنویس‌ها چون توسط هوش مصنوعی انجام شده ممکنه خیلی دقیق نباشه یا اون به اصطلاح گرامرش، جمله بندیش خیلی روون شاید نباشه، ولی اگه مثلا پاس کنین میتونین راحت بخونین و بفهمین که چی گفت. با هم ببینیم. President, you stand before the people of Israel not as another American president, but as a giant of Jewish history, one for whom we must look back 2.5 millennia into the mists of time to find a parallel, Cyrus the Great. You, President Donald J. Trump, are a colossus who will be enshrined in the pantheon of history. Thousands of years from now, Mr. President, the Jewish people will remember you. We are a nation that remembers. Far from being a local struggle, what we are witnessing is a global struggle, a global battle between the forces of extremism, radicalism, and fundamentalism, and those of freedom, liberty, and democracy. What the world needs now is not appeasers who feed the crocodile in the hope that they will be eaten last, like the kind we have seen recently at the UN General Assembly. And by the way, President Trump, your team has checked the teleprompter. It is working beautifully. این یه جور میتونم بگم که یک مطلقی هم بود به سازمان ملل که پرامپتر ترامپ کار نکرد و به هر حال اینجا دیدین که چی گفت. این موضوع، این صحبت ها انعکاس پیدا کرد در توییتر. امروز صبح به وقت واشنگتن من وقتی چک میکردم دیدم که این موضوع سایرس گریت یا کوروش بزرگ انعکاس پیدا کرده در توییتر. پستای زیادی زده شد. چند تا عکس هم دیدیم که در اسرائیل چند تا پوستر بزرگ دونالد ترامپ رو کوروش زمانه خوندن. میدونی نام کوروش در اون کتاب مذهبی یهودیان یا بایبل، تورات هست به فارسی، در اونجا هم اومده و مشخصا یک بخشی از تورات راجع به کوروش و اینکه نجات داده مردم یهود رو صحبت شده و این هستش که کوروش یه جورایی میتونم بگم که یه جور شخصیت مذهبی هست در بین یهودیان، در بین مخصوصا یهودیانی که مذهبی هستن. خب بخشی از مردم اسرائیل هم ایرانی هستن، در ایران به دنیا آمدن، متولد شدن، در ایران زندگی کردن. یه بخشی از یهودیان دنیا هستن ایرانی هستن، به خاطر اینکه در همون 2500 سال پیش یه تعدادی از یهودیان اومدن از همون زمان در ایران ماندگار شدن و موندن، زندگی کردن، معابد زیادی دارن و برای تو شهرهای مختلف ایران پخش هستن. البته جمهوری اسلامی خیلی جنگید و سعی کرد یهودیان رو تحت فشار قرار بده و خیلی هاشون مثل بقیه ایرانیان و نخبگان ایران فراریشون داد دیگه. یهودیان هم خیلی هاشون از ایران رفتن، حالا به غیر از اینکه به کشورهای مختلف رفتن، در خودش برگشتن رفتن به اسرائیل. و این هستش که این پوسترها من مطمئنم که ایرانیان یهودی پشتش هستن. این هم یکی از اتفاقات جالب بود. و اما بعدش سخنرانی دونالد ترامپ هست که با هم من چند تا تیکش رو انتخاب کردم، میذارم براتون که با هم یکی یکی گوش بدیم و راجع صحبت کنیم. قبل از اینکه به این صحبتایی که الان براتون میذارم برسه، یه چند تا چیز جالب گفت ترامپ. یکی این که از استیو ویتکاف خیلی تعریف کرد و گفتش که کیسینجر زمان هست، اما کیسینجری که درز نمیکنه اخبار از گفت کیسینجر ویداد لیک، یعنی کیسینجری که نشت نمیکنه. چون کیسینجر داشت برای همون دیپ استیت کار میکرد، عملا ممکنه خیلی آدم باهوشی بود، خیلی سیاست خارجی رو خوب میفهمید، وزیر خارجه بود و بعدم مشاور رئیس جمهورهای مختلف آمریکا بود. میدونید در زمان کیسینجر هم این داستان فاجعه 57 ایران اتفاق افتاد. میگن بعضیا میگن که اصلا اینکه طراحاش کیسینجر بوده. و این هستش که این مطلقی که ترامپ گفت به کیسینجر جالب بود که استیو ویتکاف به همون باهوشی است، خیلی قشنگ معاملات رو انجام میده ولی بدون نشت. و بریم به سراغ
اولین صحبتاش، و در ضمن خیلی هم از مارکو روبیو وزیر خارجهش تعریف کرد و مارکو روبیو رو هم گفتش که به عنوان یکی از مهمترین وزیر خارجه های تاریخ آمریکا نامش ثبت میشه در تاریخ آمریکا. و خب حالا بریم به سراغ صحبت های دونالد ترامپ. So we dropped 14 bombs on Iran's key nuclear facilities, totally, as I said originally, obliterating them. And that's been confirmed, and everybody understands it. Together we stopped the number one state sponsor of terror from obtaining the world's most dangerous weapons. And if you think about it, if we didn't do that, and assuming we made the same deal that we have today, there'd be a dark cloud over this deal. And number one, it wouldn't happen because the other Arab and Muslim nations really wouldn't feel comfortable making the deal that we have now, right? خب اینجا یه صحبت خیلی جالبی شد و اشاره خیلی جالبی شد. البته اشاره کرد به اینکه ما رفتیم بمبارون کردیم این مراکز اتمی جمهوری اسلامی رو، ایران رو، و کاملا نابود کردیم اونجا رو، مراکز هسته‌ایش رو، و اگر ما این کارو نمی کردیم این معامله، این به اصطلاح معاهده صلح نمیتونست عملی تحقق پیدا بکنه، به خاطر اینکه کشورهای عربی هم حاضر نمیشدن. این نشون میده که این داستان از بین بردن برنامه هسته‌ای ایران یا جمهوری اسلامی یک درخواست عمومی از کشورهای منطقه، از قدرت‌های منطقه بود، از همون کشورهای عربی، و تمام این که ایران داشت، جمهوری اسلامی داشت به طرف هسته‌ای شدن میرفت، یه جور تهدیدی بود، یک خنجری بیخ خر کشورهای ثروتمند منطقه به غیر از اسرائیل بود. فقط اسرائیل نبود، تهدید بود برای همه کشورهای منطقه. و الان یه جورای خیال کشورهای منطقه راحت شد و الان میتونن باور کنن که بله قراره اینجا صلح بشه، به خاطر اینکه دیگه ما با جمهوری اسلامی هسته‌ای طرف نیستیم. و تمام این 30 سال که مردم دنیا رو سر کار گذاشته بودن، همون دیپ استیت یا دولت سایه، هم در آمریکا هم در اروپا، این داستان مسخره بازی که با آژانس انرژی اتمی و 5+1 و اینا را انداخته بودن، همش یک گفتگو با جمهوری اسلامی، با یک حکومت ابله، نادان و آدمکشی به نام جمهوری اسلامی که تروریست پرور هست، با اینا میشستن صحبت میگن. این واقعا توهین به شعور بشریت بود. و دونالد ترامپ خیلی راحت ظرف 2-3 ماه اول یه نامه داد به خامنه‌ای و بعدم نشون داد به دنیا که این ابله ها اهل معامله کردن، اهل مذاکره نیستن و هی اونا هم دنبال وقت طرف کردن بودن. فکر کردن که این هم مثلا بازی‌های قبلیه، ولی رفتن اونجا جنگ شروع شد و اون جنگ 12 روزه، روز 12 هم رفتن قشنگ تمام این برنامه‌ای که 30 سال مردم باش سر کار گذاشته بودن، مردم دنیا رو باش سر کار گذاشته بودن، رو از بین بردن و تهدید بزرگی روی خاورمیانه گذاشته بودن برداشته شد. این تهدید بیشتر از هر کسی به نفع کمپانی‌های نفتی، کمپانی اسلحه فروشی بود و کمپانی‌هایی که از بانکداران بزرگ، اینجوری بهتون میگم، به نفع اونها بود. اینی که خاورمیانه آشوب باشه، درش تهدید باشه، میتونستن بهترین راه، یک طرفه ترین معاملات رو اونجا انجام بدن، هر جور سلاحی که بخوان اونجا بفروشن، نفت رو به ارزون ترین قیمت ببرن، جلوی اینی که این کشورهای ثروتمند به لحاظ منابع طبیعی بتونن از این ثروت طبیعی استفاده کنن، کشورشون رو بسازن، برن سراغ تکنولوژی، زیر ساختاشون رو درست بکنن. جلوی این هم گرفته بودن. چرا؟ چون ساخته شدن این زیر ساختا در این کشورها، یعنی مثلا فکر کنین اگر عراق صاحب پالایشگاه‌های بزرگ بشه، همونجور که مثلا عربستان هست، یعنی اگه این کشورهای منطقه، کشورهای صاحب نفت خودشون بتونن نفت رو پالایش کنن و محصولات نفت رو بفروشن، کی ضرر میکنه؟ کمپانیای نفتی. اکسان ضرر میکنه، شل ضرر میکنه، توتال ضرر میکنه. اینجور کمپانی هستن که ضررهای اصلی رو میکنن و اینها همون بانکداران بزرگ هستن که میان و این سیاستمداران فاسد رو در اروپا و آمریکا سر کار میارن و از طریق اونها میان برجام امضا میکنن، میان نمیدونم
با جمهوری اسلامی معامله میکنن، مثلا مذاکره میکنن، مذاکره‌ای که در نهایت قراره که جمهوری اسلامی به بمب اتم برسونه، همونطور که همین مذاکرات هستن، یعنی همین جنس مذاکرات بود که کره شمالی رو هم به بمب اتم رسوند و الان شده یه تهدید برای اون منطقه شرق دور، برای ژاپن، برای کره جنوبی و یه جورایی باج میگیرن ازشون چون کره شمالی بالا سرشونه. که من فکر میکنم بعد از اینکه تکلیف ایران و روسیه رو معلوم کردن میرن سراغ کره شمالی که این تهدیدات رو کلا برطرف بکنن. ولی خب با انقلابی که در آمریکا شد و یه آدمی مثل دونالد ترامپ سر کار اومد، تونست به قدرت برسه، بلافاصله رفت سراغ اینا، تمام اینها رو جلوش گرفت و الان هم در همون راستاست که این قرارداد صلح داره در منطقه خاورمیانه که یکی از مهمترین مناطق دنیا هست، صاحب بزرگترین منابع انرژی دنیا هست، بسته میشه. و خلاصه بریم به ادامه صحبت‌های ترامپ گوش بدیم راجع به همین اینکه کشورهای منطقه حاضر نبودن بیان پای این مذاکره اگر اگر جمهوری اسلامی همچنان برنامه اتمی داشت. If Iran had that nuclear weapon that they were about 2 months away from having, they would have had it in 2 months or maybe less than that. They were right at, this was our last shot. They looked at it for 22 years. This was our last shot. The pilots told me that. They said, 22 years, sir. They looked at it. Our predecessors looked, they studied it. 3 times a year would do drills on that exact attack. And boy, did they get it right. But let's assume they didn't, and let's assume there was large-scale nuclear weapons in the hands of Iran. We couldn't be here today. Even if we signed the deal, which we couldn't do because a lot of people would not want to have anything to do with it, we took a big cloud off of the Middle East and off of Israel. خیلی جالبه، میگه که 22 سال بوده که این پروژه بمباران مراکز هسته‌ای رو داشتن بررسی میکردن. چرا؟ چون یه سری آدمی هستن که میفهمن که به جمهوری اسلامی نمیشه اعتماد کرد، یه سری فرمانده وطن پرست، میهن پرست و با شرافت وجود داشتن که میگفتن آقا اینا بعد از بین ببریم برنامه هسته‌ایش رو، و میگه هر چند سال یه بار این مانورش رو انجام میدادن که اگه لازم شد اونجا بمباران کنن. ولی چرا رئیس جمهورهای قبلی همه جلوشو میگرفتن؟ یعنی هم تمام این 22 سال میشد این کار کرد و برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو کلا از بین برد، ولی انجام نمیدادن برای اینکه زیر دست همون دولت پنهان بودن، زیر دست همون دولت سایه بودن. به جای اینکه برن برنامه هسته‌ایش از بین ببرن، میشستن باش مذاکره میکردن. آقای جان کری میرفت به جواد ظریف نماینده تروریست‌ها دست میداد، دقیقاً مثل همون به شکل دیگه همین کار رو با داعش میکردن. از داعش داشتن نفت میخریدن. شما فکرشو بکنین. اتفاقا به داعش هم اشاره کرد تو این سخنرانی، حالا دیگه من تیکار نذاشتم، که میگه به من گفتن دور اولی که ترامپ اومد، میگه به من میگفتن که 4 سال طول میکشه تا داعش رو از بین ببریم. میگه یکی از فرماندارا صدا کردم، گفتم چقدر طول میکشه؟ خودش بلند میشه میره عراق، فرماندهی که اونجا بوده بهش میگه ظرف 3 ماه، ظرف 4 هفته ما اینا رو از بین میبریم. میگه من تعجب میکردم که چطور ما با این همه سلاح و تجهیزات نمیتونیم داعش رو از بین ببریم، 4 سال طول میکشه. میگه من گفتن نه 4 هفته. گفتم مطمئنی؟ گفتن آره. برگشتم اومدم آمریکا و واقعا ظرف 4 هفته داعش رو از بین بردن. و این تفاوت یک رئیس جمهور میهن پرست، یک رئیس جمهور با شرافت، یک رئیس جمهوری که گداگشنه نیست، دنبال 2000 پولی که دیپ استیت میخواد بهش بده نیست، با یک آدمی که هسته. یعنی به فرق بین اوباما و بوش و جو بایدن با دونالد ترامپ همین هست، همین شرافت هست، همین وجدان کاری هست که خب به سرعت داعش رو از بین بردن ظرف 4 هفته و داستان تمام اون نفت مجانی که داشت از شمال عراق میرفت تو ترکیه، از ترکیه بار میشد و هیچ وقت معلوم نشد که این نفت به کی فروخته شد، کجا داشت میخرید، پولش کجا رفت. هیچ صحبتی راجع به این نشد. رسانه هم هیچ اصلا توجهی، اصلا پوشش ندادن این موضوع رو، هیچ وقت راجع بهش حرف نزدن. و هر کسی هم که خبرنگارایی که این ور اون ور خواستن راجع به این مسئله افشاگری بکنن کشتنشون و مثل جمال خاشقلی هیچ سر صدایی هم نشد راجع بهشون. یعنی شما مقایسه بکنین
مرگ خبرنگار انگلیسی که در فرودگاه آتاتورک اعدام میشه اونو مقایسه بکنیم با ترور یا مرگ جمال خاشقچی در همون ترکیه. ببینید اون چه پوشش رسانه‌ای گرفت، این اصلا هیچ کس نفهمید. شما باید برین سرچ کنید توی اینترنت، شاید یه دونه خبری 2 تا خبر راجبش پیدا کنید. من قبلا یه برنامه درست کردم راجبش، اگه رو همین کانال اپوزیت سرچ بکنین پیدا می‌کنید. خیلی با جزئیات راجع به این موضوع صحبت کردم. فقط می‌خوام بگم یک مثال هست و اینکه گفتش که اگر ایران یا جمهوری اسلامی صاحب این برنامه اتمی بود، یک ابر تاریکی روی میدلیست، روی خاورمیانه باقی میموند و ما با از بین بردن این برنامه اتمی این ابر تاریک رو زدودیم از خاورمیانه. و اما بریم ادامه صحبت رو بشنویم با هم. I think they're tired. Somebody said, sir, they're starting their nuclear program again. I said, let me tell you something. They're not starting anything. They want to survive. The last thing they want to do is start digging holes again in mountains that just got blown up and start. They're not doing it. They want to survive, okay? But I think we have a chance. Steve, you, and I think Jared, come on, I'll call you back for another one. I think they're tired. میگه من فکر میکنم که اونا منظورش همین جمهوری اسلامی خستن. میگه به من گفتن که آقا اینا 2 مرتبه میخوام برن برنامه اتمی درست کنن. گفتم نه بابا جان، اینا 2 مرتبه نمیخوام برن زمین رو سوراخ کنن یه برنامه اتمی دیگه درست کنن دیگه. اینا فقط دنبال این هستن که نجات پیدا کنن. جمهوری اسلامی به پشتوانه همین قدرت‌های غربی سر کار اومد و تمام دلیلی که این 4 تا احمقی که در رأس جمهوری اسلامی هستن، این آخوندهای بی سواد مفخوری که هیچ تخصصی در هیچ زمینه‌ای ندارن، تونستن این همه سال سوار بر کار باشن به خاطر کمک‌هایی بوده که از طریق تینک تانک‌های آمریکایی بیشتر هستن و اروپایی بهشون رسیده. کمک‌هایی که فکری که بهشون رسیده، کمک‌های مالی که بهشون رسیده. به این دلیلی که موندن. حالا الان اون خط قطع شده، چون اون خط، اون دست کمک، اون نخی که اینا رو تکون میداد قطع شده اینجا به خاطر انقلابی که در آمریکا شد اون اتفاق افتاده. خب دیگه اینا دیگه جرأت این کارا رو هم ندارن. میبینی که الان خامنه ای اصلا خبری ازش نیست، یا اگرم میاد یه حرفی میزنه خیلی از موضع پایین و بعد از اینکه رفت زیر زمین قایم شده اصلا همه وجهش و تمام اون ابهاتی که بین این بسیجان دو عالم داشت و از دست داده. خودش هم دیگه روش نمیشه بیاد بشینه بیشتر تیر نداره خط اصلا جرأتش نداره خط نشون بکشه. و اما قسمت بعدی Yet even to Iran, whose regime has inflicted so much death on the Middle East, the hand of friendship and cooperation is open. I'm telling you, they want to make a deal. That's all I do in my life. I make deals. I'm good at it. I've always been good at it. And I know when they want. Even if they said, we don't want to make a deal, I can tell you they want to make a deal. میگه که اینا میخوان معامله بکنن. حتی اگه بگن که ما نمیخوایم معامله کنیم ولی میخوام معامله کنم و در ضمن ما دست همکاری به روی همین حکومت آدمکش جمهوری اسلامی هم دراز میکنیم. حاضرین با اونا همکاری بکنیم و باشون این معامله رو انجام بدیم. من راجع به این موضوع فقط قبلا تو برنامه دیروزم گفتم، قبلا هم راجع به صحبت کردم، یه بار دیگه خدمتتون عرض میکنم که معامله که ترامپ با جمهوری اسلامی بکنه مثل برجام و معاملاتی که رئیس جمهورهای قبلی آمریکا امتیازاتی که میدادن پول میذاشتن تا هواپیما میفرستادن، از اینجوری نیست. یعنی اون معامله یعنی اینکه سفارت آمریکا رو در ایران باز کنن، یعنی اینکه شرکت‌های آمریکایی، شرکت‌های خارجی بیان با ایران وارد معاملات تجاری بشن، بیان مثلا کارخونه بزنن تو ایران. و این یعنی اینکه رانتخوری که انگلزاده‌های جمهوری اسلامی دارن تمام میشه، قانونمند باید بشه، همه چی باید شفاف بشه. نمیتونن اون کارا رو بکنن و این یعنی وقتی که نتونن این انگلزاده‌ها این کارا رو بکنن قدرتشون از دست میدن و وقتی که دشمنی با آمریکا و اسرائیل نباشه این دیگه اون برچسبایی که روی فعالین مدنی ایران میزنن دیگه نمیچسبه به کسی، دیگه نمیتونن بهونه بیارن بگن اینا با دولت متخاصم کار کردن. به نوعی پایان جمهوری اسلامی هست، حالا تحت هر اسمی میخواین شما روش بذارین و جمهوری اسلامی هم میدونه اینو. جمهوری اسلامی هم خودش میدونه. جمهوری اسلامی منظورم این کسانی که در رأس هستن
حاضرن که هر جوری شده هر باجی رو بدن که فقط جونشون رو نجات بدن و این بارشون ببندن برن دیگه. این هم دزدی کردن بردن تو کشورهای خارجی. قبلا هم گفتم فقط باید دنبال یه راهی باشن که بتونن راحت برن گم شن، برن واقعا یه جای گم شن کسی نتونه پیداشون بکنه. این به معنای واقعی کلمه بعد برن گم شن، راه دیگه ای ندارن. قبل از این که این جنگ 12 روزه شروع شد من اینجا گفتم توی همین یکی از همین گزارش‌های اپوزیتی گفتم که خامنه‌ای دو تا راه داره، یا باید وارد این جنگ بشه یا بره گم شه. خب نرفت گم بشه اون موقع، حالا الان باید بره گم شه، راه دیگه ای نیست. یا اینکه بعد تو مثل قذافی از تو سوراخ درش بیارن، ولی جرأت قذافی و صدام هم نداره خامنه‌ای. آخوندا اون جرأت و جهنم رو هم ندارن. دیدین که در جنگ 12 روزه چه رفتاری داشتن، همشون قایم شده بودن، فقط خامنه‌ای نبود. هیچ کدوم از این آیات اعزامی که تا روسری کسی یه جا میرفت عقب، تا یه جایی توی استادیوم 4 تا زن میومدن اعلامیه میدادن، فتوا میدادن، اینا دیگه همه خفه شده بودن، همه گم شده بودن. هیچ هنوزم خبری ازشون نیست، جرئت نمیکنن بیان اصلا خودشون نشون بدن یه جایی حتی. و اینها همه در تاریخ ثبت میشه و آخوندها همچین موجوداتی هستن. و اما بریم به سراغ قسمت بعدی. قسمت بعدی خیلی جالب هست، راجع به ایرانی های صحبتی کرد. بذارید من اول این تیکر بذارم براتون. All right, they do. They want to make a deal, and we're going to see if we can do something, because this is crazy what's happening, and we're not going to have this anymore. Neither the United States nor Israel bear the people of Iran any hostility. We merely want to live in peace. We don't want any looming threats over our heads, and we don't want to even think in terms of nuclear destruction. It's not going to happen, never will happen. There's nothing that would do more good for this part of the world than for Iran's leaders to renounce terror, stop threatening their neighbors, quit funding their militant proxies, and finally recognize Israel's right to existence. They have to do that. They have to do that. And to Iran, and as you know, this is not said out of weakness. There's no weakness. But I'm going to say this, that we are ready when you are, and it will be the best decision that Iran has ever made. And it's going to happen. It's going to happen. خیلی جالب بود این صحبت ها. گفتش که ببین ما نه مردم، نه آمریکا، نه اسرائیل هیچ خصومتی با مردم ایران نداریم. یعنی یه بار دیگه یه خطی کشید بین حکومت جمهوری اسلامی، حکومتی که بر ایران حاکمه، و مردم ایران، و گفتش که ما با مردم ایران هیچ خصومتی نداریم و قرارم نیستش که این مسخره بازی ادامه پیدا کنه. قرار نیست اینا کمک کنن به این تروریستا و حق حاکمیت اسرائیل رو به رسمیت نشناسن. این که این میگفتن اسرائیل حکومت غاصب و اینا دیگه تموم شد، این بازی ها تموم شده و باید بخشی از جامعه جهانی باشن. مسئله اینه که آخوندهای عقب افتاده حاکم بر ایران نمیتونن بخشی از جامعه جهانی باشن. اینها نمیتونن یه حکومت دوست باشن، بلد نیستن، اصلا برای این سر کار آورده نشدن. اینا برای همین کارهای همین عقب افتادهایی هستن که برای اینکه مردم ایران رو این بلاها رو بسر یه چیزی یه ذره شاید یه درجه از طالبان شاید جلوتر بشه. به نظر من حتی طالبان توانایی بیشتری داره برای اینکه خودش رو بخشی از جامعه جهانی بکنه تا آخوندها. حتی طالبان یه ذره مدرن‌تر از آخوندها، این طالبانی که الان در افغانستان سر کاره. و خلاصه این هستش که جمهوری اسلامی نمیتونه بخشی از جامعه جهانی بشه. پس بنابراین ما باید منتظر تغییر حکومت باشیم در ایران. اینکه حالا چجوری این تغییر حکومت انجام میشه و چجوری جابجا میشه نمیدونم، ولی باید بشه، چون جمهوری اسلامی نمیتونه، نه خودش اصلا توان باقی موندن در قدرت رو داره، نه از نظر ایدئولوژیک هیچ وجاهتی داره، نه از نظر اداره کردن مملکت. نشون داد به همه مردم ایران، به تمام اون مذهبی ها، به همه خود بسیجان عالم نشون داد که یک حکومت ناتوان از عهده اداره ایران بر نمیاد. با این فسادهایی که انجام داده، با این رانتخوری ها، با این واقعا گندی که به بار آوردن، اینا نمیتونن ادامه بدن، در قدرت بمونن. و این هم جالب بود. و یه صحبت جالبی هم راجع به ایرانی‌ها کرد 2 مرتبه دونالد ترامپ که اینم خوبه برای ثبت در تاریخ.
And they're good people. I know a lot of Iranians in the United States. They're good people, smart, hardworking people. They don't want to see what's happened to their country. And they're good. میگه مردم ایران مردم خوبی هستن، مردم زحمتکش، باهوش و خیلیشون من میشناسم در آمریکا و اونا نمیخوان این چیزی که میبینن دوست ندارن تو کشورشون و واقعا درست هست. ایرانی ها جزو موفق ترین مهاجرین خب آمریکا کشور مهاجرنشین است. بیشتر مردم آمریکا مهاجر هستن. حالا بعضی 100 سال پیش 150 سال پیش اومدن، بعضی هم در همین 40 50 سال گذشته مثل ایرانی‌ها در همین 40 50 سال گذشته بیشتر اومدن و چینی ها، کره ها، ویتنامی ها، خیلی همه کامیونیتی دارن اینجا. فقط ایرانی ها هستن که کامیونیتی متحد ندارن، ولی ایرانی ها جزء موفق ترین ها هستن. هندی ها، پاکستانی همه ده هستن و ایرانی ها جزء موفق ترین هستن، هم از نظر اونایی که رفتن تو بیزنس و تجارت، هم اونایی که در مدارج علمی رو طی کردن. همه در سطح خیلی بالا هستن. پس نشون میده که مردم موفقی هستن، مردمی هستن که میتونن یک کشور موفق و قوی داشته باشن از نظر فرهنگی، از نظر تجاری، از نظر رابطه برقرار کردن با کشورهای دیگه. میتونن یک عضو خوب خانواده جهانی باشن، یک عضو سودرسان خانواده جهانی باشن، برعکس اون چیزی که الان جمهوری اسلامی هست که غیر از ترور و آشوب کار دیگه ای نداره و باعث سرشکستگی تمام ایرانیان بوده در تمام این سالها. حالا بگذاریم که کسایی به خاطر معنویات اومدن اینجا برای جمهوری اسلامی سینم زدن، شعارم دادن به نفعش. واقعا اینا یک مهر شرم، بیشرمی بر پیشونیشون نقش میبنده برای سالیان. این در تاریخ اینم ثبت میشه که در همین وضع یک سری ایرانی بودن، ایرانی از نظر اینکه در ایران به دنیا آمدن، فارسی هم حرف میزنن، ایرانی حرف میزنن. این آدم ها طرفدار این حکومت فاسد جمهوری اسلامی، حکومت ناکارآمد ظالم جمهوری اسلامی بودن به خاطر یه مش پول، به خاطر یه مش دلار. این هم به هر حال درس عبرتی خواهد شد برای ایرانیان نسل‌های بعدی که فرزندانشون رو درست بار بیارن، که اینجوری بی‌شرف و بی‌وجدان نباشن. خیلی روک و رو راست باید بهتون بگم کسانی که از جمهوری اسلامی به هر دلیلی حمایت کردن بی‌وجدان ترین ایرانیان بودن در طول تاریخ. و همون کسانی بودن که به اسکندر مقدونی کمک کردن، همون کسانی بودن که به مسلمانانی که به ایران چیره شدن کمک کردن، همون کسانی بودن که به مغول‌ها راه نشون دادن کمک. همونان از همون جنس و قماش هستن، شاید بدتر حتی در قرن 21 شرم بر اونها. و اما یه صحبتی کرد راجع به حزب الله، اینم با هم بشنویم. In Lebanon, the dagger of Hezbollah, long aimed at Israel's throat, has been totally shattered. My administration is actively supporting the new president of Lebanon in his mission to permanently disarm Hezbollah's terror brigades. He's doing very well. And build a thriving state at peace with its neighbors. And you're very much in favor of that, I know. And in Lebanon... خب شر حزب الله رو هم از سر لبنان و البته اسرائیل کم کردن و گفتش که کاملا اینا از بین رفتن. این خنجر حزب الله که به طرف گلوی اسرائیل نشانه رفته بود اونم کاملا از بین رفت و ما کمک کردیم که یک حکومت دوست و خوب در لبنان سر کار بیاد. خب پول پاشی هایی که جمهوری اسلامی کرده بود این باعث شد که یه علف هرزین به اسم حزب الله لبنان در لبنان شکل بگیره با کمک جمهوری اسلامی. البته اینم من به شما بگم که باز هم آثار کمک سرویس های امنیتی خارجی به خصوص CIA دست کثیف آلوده‌ای داره در این به وجود اومدن حزب الله. این که من میگم دست کثیفی داره در این کار این نیستش که تمام ماموران CIA اینجوری بودن. اتفاقا ماموران CIA که خواستن در برابر یه همچین کثافتکاری بایستن قربانی شدن. یک سری از گروگان‌های که حزب الله گروگان میگرفت همین ماموران امنیتی بودن که اتفاقا یکیشون یک مامور CIA تا آخر هم اینو پس ندادن. یعنی میتونم بگم که CIA پس نگرفت،
هیچ وقت نرفتن دنبالش که این آدم رو آزاد بکنن و آخر سر این آدم در اسارت جونش هم از دست داد. پس ماموران با شرفی بودن، ولی اونها به خاطر اینکه سیستم آلوده بود اونها موفق نشدن. ولی خب الان این سیستم هم در حال تصفیه شدن هست. این ماموران CIA همون مامورانی هستن که در ایران هم آخوندها رو سر کار آوردن، بازم به خاطر این مشت دلار شرافتشون رو فروختن. و البته همکاران ایرانی هم داشتن که حالا در برنامه‌های دارم، یک فکرایی دارم برای اینکه یه سری برنامه روی این موضوع درست بکنم، هم راجع به حزب الله لبنان، هم راجع به تمام گروه‌های تروریستی که از قبل از این فاجعه 57 در ایران شکل گرفت و دست سرویس‌های امنیتی در کار بود، دست سرویس‌های امنیتی غربی به طور مشخص در کار بود تا این گروه‌های تروریستی شکل بگیرن و عملیات ضد بشریشون انجام بدن که معروف ترینش هم گروه مجاهدین خلق هست. و اینا حالا میگم برنامه ویژه‌ای خواهم داشت روی این و نظر خودم رو با توجه به اسناد و مدارکی که جمع کردم بهتون خواهم داد که چجوری سرویس‌های امنیتی برعکس اون چیزی که سعی کردن همه این سالها غالب کنن به مردم که مثلا شرقی ها این کاری کردن، روسیه این کاری کرده، نه، کاملا این آمریکایی بود. و حالا میگم من مدارکمو اینجا باهاتون در به اشتراک میگذارم، شما خودتون قضاوت کنید. و اینی که من میگم که مثلا شرقی نبودن، منظورم این نیستش که بگم مثلا KGB خیلی سرویس امنیتی خوبی بود، خیلی انسان دوست بودن اونها، نه، اصلا همچین چیزی نیست. ولی حریف CIA نبودن، هیچ جایی نبودن و همیشه باختن، همیشه شکست خوردن و در ایران هم اصلا نمیتونستن جون بخورن، انقدر که تحت نظر بودن و همه گندکاریایی که CIA تو ایران انجام میداد مینداختن گردن روسیه. اونا برای اینکه بگم ما کردیم، مثلا ما بالاخره، البته من ندیدم جای گردن بگیرن، ولی بالاخره حداقل سکوت کردن خیلی جاها. ولی عملا همونجوری که مثلا همین سازمان‌های تروریستی می اومدن، فرض کنین بمبگذاری که خود جمهوری اسلامی انجام میداد و یه سری نیروهای موی دماغش رو حذف میکرد و مینداختن گردن مثلا مجاهدین، اونا هم گردن میگرفتن، در صورتی که عملا اونا نکرده بودن این کارو. خود جمهوری اسلامی، مثل بمبگذاری 7 تیر 1360 کار خود جمهوری اسلامی بود. اینو چندین نفر از جمله آقای بنی صدر هم راجبش صحبت کرده، چندین متخصص نظامی دیگه گفتن آقا یه چمدونی که مثلا کلاهی برده اونجا گذاشته، حالا این همش تئوریه، هیچ کدوم ثابت شده هم نیست، اون نمیتونسته این ساختمون رو بیاره پایین. اینجا بمبگذاری شده بوده این ساختمون که 70 نفر آدم کشته بشن. بمبی که 70 نفر رو بکشه یه چمدون نیست، خیلی گنده تر از اینه. یه چمدون فقط 10 نفر دورشو میکشه، تمام آدمای دور میزم نمیکشه. بگذاریم از موضوع دور نشیم و اما بریم به قسمت بعدی، صحبت‌های ترامپ. It's good things are happening there, really good things. And with this week's ceasefire, we've achieved the most challenging breakthrough of them all. The most challenging breakthrough maybe ever. I mean, I've never seen anything like it. I've been involved in a lot of success. I have never seen anything like what's going on today all over the world. People are dancing in the streets, not just in Israel. They're dancing in the streets of countries that would have never danced in the street about what's happening today. They're dancing in those streets. میگه من خیلی جاها صلح انجام دادم ولی تا حالا همچین چیزی ندیدم. الان مردم دارن میرقصن تو خیابون، اصلا تو خیابونه کشورهایی که مردم معمولا نمیرن تو خیابون برقصن، ولی الان دارن میرقصن، خوشحالن از اینکه این صلح داره اتفاق میفته. به نظر من اشارهش بیشتر به خود مردم فلسطین هست، خود مردم به اصطلاح غزه هست که خوشحالن از اینکه بالاخره صلح شد، بالاخره این بمبارون رو تو چادر زندگی کردن و اینا تموم شد. و اینی که حالا قراره چه اتفاقی بیفته اونجا این هستش که یک هیئتی قراره اینجا رو اداره بکنه که نه اسرائیلیه نه فلسطینیه، نه قراره حماس اینجا رو اداره بکنه نه قراره اسرائیلی‌ها اداره بکنه. یک هیئت بین‌المللی که بهش میگن بورد آف پیس، یه به اصطلاح هیئت صلح هست که خود دونالد ترامپ هم در ضمن
مدیر اصلیش هست. حالا ببینیم که در ادامه چطوری میره جلو قضیه. و اما در یه قسمت خیلی جالبی هم که اینجا داشت که شاید مهم هست، اینم با هم بشنویم. But first we have to get Russia done. We got to get that one done. If you don't mind, Steve, let's focus on Russia first, all right? But first we have to میگه اول ولی باید بریم روسیه رو کارشو تموم کنیم. نه اینکه کار روسیه رو تموم کنیم، این ماجرای جنگ بین اوکراین و روسیه این بعد تموم شه. یعنی الان بعد از اینکه داستان صلح اسرائیل به نتیجه رسید، بعدش میرن سراغ برقرار کردن صلح در روسیه، بین روسیه و اوکراین. اونجا باید تمام شه، چون اونم یکی از اون تنش‌های مهم هستش که تمام داستان ناتو و این همه پولی که ناتو خرج میکنه همش به خاطر اینکه مثلا یک خطری به اسم روسیه اونجاست. اینجا هم باید صلح برقرار شه تا این همه انرژی و پول هدر نره اونجا. و بعد از اونم خب جمهوری اسلامی هست، شاید هم همزمان با اون باشه جمهوری اسلامی. برای چیز در پروسس اینجوری که ترامپ گفتش که جمهوری اسلامی دنبال این هستش که بیاد معامله بکنه، داره دست و پا میزنه. یه جورایی میتونم بگم که جمهوری اسلامی در حال دست و پا زدن هست برای اینکه بتونه یه جورایی یه راه امنی برای خودش پیدا بکنن این به اصطلاح مسئولین فاسد جمهوری اسلامی که بتونن برای یه جای قایم شن، بتونن این کشور رو بسپارن دست سری آدم شایسته و کارا و برن گورشون رو گم کنن، برن گم شن. این فقط از راه این معامله میتونه انجام بشه، بخاطر اینکه اینا که نمیتونن کشور رو اداره بکنن، اینا باید باشن برن. و حالا ببینیم که در آینده چی میشه. فکر میکنم که اتفاقات خوبی در جریان میشه. در ضمن این صلح هم بالاخره قراردادش امضا شد. حالا من میذارم این تصاویری که مخابره شد از اونجایی که بالاخره اومدن قرارداد صلح رو نوشتن، امضا کردن و رسمیت پیدا کردیم ماجرای صلح. اون گروگان ها آزاد شدن، زندانی های فلسطینی هم آزاد شد، ارتش اسرائیل اونها رو هم آزاد کرد و خلاصه الان یه جوری هستش که همه الان خوشحال و راضی هستن. اون کسانی که از معنویات این جنگ محروم شدن هستن که ناراحتن، روشون هم نمیشه که همه علنا بگن. خب یه سری ما میبینیم که کسانی هم که یه عده از افرادی هم که ناراحت هستن، کسانی هستن که گرایش دارن به اندیشه‌های چپ و اینا این بسیجیان دو عالم. من یعنی دیدم ایرانی هایی که در خارج از ایران هم زندگی میکنن ولی خیلی خوشحال نیستن از اینکه اونجا صلح شد. یه دنبال یه بهونه، یه دلیلی میگن ببین این کلا رفته سر مردم فلسطین یا خود مردم فلسطین میگن شامی بخشه غلامش نمیبخشه. الان اینجا خود مردم فلسطین راضی ان، خوشحالن. اینا کاسی از اشتاق‌ترن و ناراحت هستن که مثلا کلا رفته سر مردم فلسطین. عین بسیجیان دو عالم. و به هر حال در ضمن بگم که الان خبری از بسیجیان دو عالم نیست، اصلا معلوم نیست کجان. رهبر بسیجیان دو عالم معلوم نیست اصلا کجاست. الان رهبر فرسودگان هیچ اصلا خودی نشون نمیده که نظرشو بگه آقا نظر من چیه راجع به این قرارداد، راجع به این صلحی که داره امضا میشه. خیلی جالبه که این اعضای حماس از دونالد ترامپ تشکر کردن ولی از جمهوری اسلامی اصلا نامی نبردن. و اینم خیلی جالب بود. تو اون هشتگ هایی که میزدن هموطنان در داخل کشور به این موضوع هم خیلی اشاره میکردن که حماس حتی از دونالد ترامپ تشکر کرد، از دولت اسرائیل تشکر کرد ولی از جمهوری اسلامی هیچ نامی نبرد. و این یعنی که تمام این میلیاردها دلار ثروت ایران که اونجا پول پاشی شد و به هدر رفت واقعا هیچ نتیجه‌ای برای خود جمهوری اسلامی هم نداشت، فقط هدر دادن ثروت‌های مردم ایران بود. و به هر حال این آدم‌ها باید جواب پس بدن. ببینیم که چی میشه. یه خبر دیگه‌ای که من دیدم در این کانال‌های تلگرامی دست به دست شد راجع به آموزش دیده، یعنی آمادگی 5000 نیروی آموزش دیده برای براندازی جمهوری اسلامی بود. من سعی کردم که منبع این خبر رو پیدا کنم و رسیدم به چند تا نقل قول.
و این نقل قول ها مثلا این شخص به اون شخص، اون شخص به اون یکی شخص، رسید به آقای حسین علایی که قبلا سردار سپاه بوده، سردار رانده شده سپاه، و ایشون مثل اینکه یه جایی اظهار نظر کرده و گفته که بله 5000 نیروی آموزش دیده که توسط اسرائیلی آموزش دیده شدن آمادن برای براندازی جمهوری اسلامی. خیلی دور از ذهن نیست، به خاطر اینکه دیدیم که چجوری دولت اسرائیل نفوذ داشت در بین نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی در بالاترین سطح. آدرس خونه دونه دونه این فرماندهان رو داشتن، فرماندهان اصلی و تاثیرگذار جمهوری اسلامی رو داشتن و توی خونه هاشون اینا رو از بین بردن. با قول دختر یکی از همین فرماندهانی که در خیابان ها ترور شد، در تعقیب و گروز خیابانی اینا رو از بین بردن. این بدون همکاری نیروهای امنیتی امکان پذیر نیست و اینو حالا اسمش گذاشتن نفوذ. وقتی که نفوذ در این سطح هست، بنابراین دور از ذهن هم نیستش که این 5000 نیروی آموزش دیده واقعا وجود داشته باشن و هر آن این براندازی جمهوری اسلامی رو استارت بزنن. حالا تایمینگش رو نمیتونم بفهمم که دقیقاً منتظر چی هستن، کی قرار این اتفاق بیفته، ولی خیلی دقیق رفتن جلو. یعنی اینی که ترامپ الان گفتش که اگر برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی نابود نشده بود ما به این قرارداد صلح نمی‌رسیدیم، یعنی که برای اینکه به این قرارداد صلح برسن برنامه ریزی کرده بودن که چجوری برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو از بین ببرن و بعد برسن به این قرارداد صلح. بنابراین اینقدر دقیق رفتن جلو و خب الان هم به نتیجه رسیدن. یادتون باشه که همچنان ما الان 8 یا 9 ماه از سر کار اومدن ترامپ گذشته. در این 8-9 ماه این همه کار انجام دادن خیلی نشون میده که چقدر دقیق بوده این برنامه ریزی و این دقت، یعنی که براندازی جمهوری اسلامی هم به همین دقیقی داره جلو میره و جمهوری اسلامی باید از بین بره، برای اینکه نمیتونه بخشی از جامعه جهانی باشه و آزاد شدن ایران یعنی آزاد شدن یک انرژی بزرگ اقتصادی میتونه یک سد باشه در برابر پیشرفت میتونم بگم اون جاه طلبی هایی که دولت چین داشته و داره در منطقه، میتونه جلوی اون رو بگیره و تهدیدی بود برای اقتصاد آمریکا. میتونه از با آزاد کردن ایران، لازم هم نیست جنگی هم قرار نیست صورت بگیره، فقط ایران آزاد شه از پتانسیلی که داره بتونه استفاده کنه، بتونه بشه همون چیزی که باید باشه. همین کافیه برای اینکه اون تعادل برقرار بشه و دیگه کسی تهدیدی برای جایی نباشه، نه آمریکا تهدید چینه نه چین تهدید آمریکا باشه یا روسیه. همه اینا میتونن با همه رابطه، میتونه قشنگ تعادل رو در دنیا برقرار کنه وقتی که قدرت ایران بهش برگرده، وقتی که ایران از اشغال آخوندها آزاد بشه. سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه. تاییدری و بدرود.